پسر جون چرا جواب نمیدی؟ یه ساعته دارم صدات میکنم. اون چیه دستت؟ کارنامه است. به پس بالاخره وقت کارنامه شد. نمره ها رو بخون ببینم. ریاضی 7، فارسی 2، انگلیسی 6.5، ورزش 1، انضباط 0.5. اینا چه نمره هاییه؟ خجالت نمیکشی؟ یعنی واقعا پسر من انقدر کودنه؟ بذار به بابات بگم بیاد باید تکلیف تو روشن کنیم. عزیزم چی شده خانوم؟ کارنامه پسرت اومده، بگیر نمره هاشو نگاه کن ببین چی بزرگ کردیم. بده ببینم. چی؟ پسر آخه مگه تو چقدر کم عقلی؟ به کی رفتی تو آخه؟ خاک تو سرت. یه خیال اگه میذاشتم سر کلاس حداقل انضباطشو 20 میشد. ناتوان مغزی چیزی هست. بذار ببینم چرا تاریخش واسه 30 سال پیشه؟ چرا اسم و فامیل مامانتو نوشته؟